ببین شاملوی شعر داره میگه عشق را در پستوی خانه نهان باید کرد. به نظر من حرف اصلی فیلم کیک محبوب من همین یه بیت شعره. موافقی باش؟ سلام علیکم، خیلی مخلصیم. حالتون چطوره؟ قرار توی این ویدیو بریم سراغ تازه ترین اثر بهداشت صنایعی و مریم مقدم، یعنی کیک محبوب من، فیلمی که 100 راتن تومیتوز و 81 متاکریتیکو داره و توی این ویدیو قراره که یه بررسی کلی داشته باشیم، یک نگاه کلی داشته باشیم، بریم سراغ تحلیل و پایان بندی فیلم، یه رفع پام ازش بکنیم. پس بدون حرف اضافه لایک به چشم بسته، انگشت زدن رو دکمه حساب و کامنت حمایتی کیک محبوب من فراموشتون نشه. بریم و بیایم ویدیو رو شروع کنیم. توی بخش اول ویدیو میخوایم یه نگاه کلی داشته باشیم به اثر و یه سری چیزاشو با هم دیگه بررسی بکنیم بدون هیچ اسپویلی. از هر جایی که اسپویلش شروع شد حتما بهتون میگم، چون وقتی میخوای تحلیل بکنی خب اسپویل هم لازمه. مسئله اول اینه که آقا کیک محبوب من یک فیلم انسانی و واقع گرایانه است، یه فیلم حال خوب کن بدون شعار زدگی. بله، در اندازه خودش شعار هم میده، حرف سیاسی هم میزنه. به هر حال فیلم داره توی یک موقعیت و یک جغرافیایی روایت میشه، یعنی ایران، که سیاسیه، همه چیزمون سیاسیه، ولی این بحث سیاسیه در بطن ماجرا نیست، قصه خودشو داره. حالا وقتی میاد وارد اجتماع میشه، حرفهایی هم زده میشه که گاهن حرفهای سیاسیه. تراژدی فیلم طبق معمول برای یه دونه آدم غیر ایرانی غیر قابل باوره، ولی برای من ایرانی با تمام گوشت و پوست و استخونم قابل درکه. روایت فیلم بدون پیچیدگی اضافی مخاطب خودش همراه میکنه و اون صداقتی که داره عامل اصلی جذابیت فیلم شده. کیک محبوب من روایتی از حفره ها و حسرت های جامعه بزرگ ساله، حسرت های آدم های کاملا عادی، آدم هایی که سیاسی هم نیستن، آدمی که حتی جبهه رفته، حتی مجروح شده، آدمی که کمک کرده به این سیستم و این نظام، اما در نهایت در یک خفقان گیر کرده و نتونسته به چیزهایی که دوست داره برسه. در مورد حس خودم موقع دیدن، یه حس خیلی غریب و آشنا داشتم، حسی که تو اکثر سکانس ها میتونستم با صدای بلند بخندم و بعد میتونستم با صدای بلند گریه کنم. این در واقع کل حرفایی بود که راجع به بحث دید کلی میتونستم بهتون بزنم. اما بریم سراغ فیلمنامه. فیلم یه ساختار سه پرده ای داره و در واقع اینو رعایت کرده. پرده اول معرفی کاراکتره و میاد کاراکتر اصلیمون که مهین باشه رو، روابطش با دوستاش، خانواده و همینطور اجتماع رو به ما نشون میده. در نیمه میانی فیلم ما میریم سراغ خواسته و هدف قهرمانمون یا کاراکتر اصلیمون که مهین باشه، یعنی ارتباط و دوستی با یه شخص جدید. و در پرده پایانی میرسیم به چالش اصلی و در واقع نقطه عطف اصلی قصه که قرار کاراکترمون دست و پنجه باش نرم بکنه. و فیلم یک فیلمی میشه که اگر به طور کلی بخوام بهش نگاه بکنم، در فیلم نامه یک کوچولو پرده سوم، پرده میانی کشدار شد، اما بازم منطق داره. به هر حال مثل سریال گردنزنی ما قاتل نیستیم، ما آدم کش نیستیم، ما باید وقتی یک اتفاقی میفته، یک کوچولو اسپویل شدید ببخشید، از اینجا بعد دیگه اسپویل داره، وقتی یک اتفاق غمگینی میفته، یک اتفاق عجیب و غریب و وحشت زده میفته، در آن واحد نمیتونیم تصمیم بگیریم. بعضی موقع یه سری ها در آن واحد تصمیم میگیرن، ولی یه سری ها نیاز دارن تفکر بکنن، راه حل پیدا بکنن. و مهین داستانمون یه روز دو روز وقت لازم داشت برای اینکه فکر بکنه با اینکه چی کار باید بکنه با اون جنازه. از اینجا به بعد ویدیو میخوایم وارد بود تحلیلی بشیم، تحلیل فنی و اسپویل شدید و سنگین داریم. گفتم بهتون بگم که مثل چند دقیقه پیش دوباره گند نزنم. قبل از این بحث تحلیل فنی یه جمله هم راجع به بازی ها بگم، فراموش کردم. آقا یه جفت بازی جذاب و دلنشین از اسماعیل خان مهرابی و لیلی فرادپور عزیز داریم که اونقدر ملموس و واقعیان که تو به عنوان یه مام بزرگ با بزرگ ایرونی میپذیریشون و باشون همراه میشی. اما بحث فنی رو اینجوری شروع میکنم. تا قبل از ورود کاراکتر فرامرز، اسماعیل خان مهرابی، ما عموم پلانایی که از کاراکتر اصلیمون مهین میبینیم یه نمای بازه. چرا؟ تاکید داره رو تنهایی کاراکتر. مسئله زمانی جذاب میشه که اولین نمای کلوزآپ و نمای بسته‌ای که ما تو این فیلم میبینیم از کاراکتر اصلی، زمانیه که مهین اجازه وارد شدن یک شخص به زندگیشو میده.
جایی که توی تاکسی مهین و فرامرز نشستن یه کوچولو دارن نزدیکتر میشن، بحثای شخصی تر میکنن و انگار مخاطبم الان دیگه کم کم داره وارد زندگی شخصی مهین میشه. مسئله بعدی اینه که یه سری ها معتقدن این یک دفعه تصمیم گرفتن مهین برای اینکه وارد یک رابطه‌ای بشه خیلی بی‌منطقه. ببین یه چیزی میخوام بهتون بگم، فارغ از اینکه در فیلم‌های ژانر عاشقانه تا حدی میشه منطق نادیده گرفت، اصلا جنس منطقی که مورد بررسی قرار میگیره تو فیلم‌های ژانر عاشقانه با فیلم‌های ژانرهای دیگه مختلفه، متفاوته. ولی فارغ از این مسئله، باز هم نویسنده کاشت و برداشتش رو گذاشته. کاشت اولش تو مهمونیه که عجب سکانس جذاب و تمیزی در اومده. یه مهمونی زنانه داریم میبینیم که یکی از دوستای مهین میگه بله دیروز من داشتم میرفتم بیرون، یه آقای بوق زد، نشستم توی ماشین، صندلی جلو هم نشستم، رفتیم با هم دیگه صبحونه خوردیم، بعدم خیلی شیک و منطقی و جنتلمن منو پیاده کرد رفتم خونم. یعنی هیچ اتفاقی برام نیافتاد و در واقع یک آرامش خاطری بابت این رفتار به مهین میده. خب اونجا این حرف زده میشه که چرا تو خودت نمیری دنبال یک شخصی. خب اینا استارتش داره زده میشه. مهین رو توی در واقع نونوایی میبینیم، مهین رو توی پارک میبینیم که دنبال یک آدم جدیده. ببین درست کلیت این اتفاق تو یکی دو روز افتاد، خب این پیدا کردن شخص جدید، ولی اینجوری نبود که در لحظه اولی که تصمیم میگیره این کارو بکنه و بدون اینکه از کسی حرفی بشنوه، چیزی ببینه، فیلم‌های تلویزیون حتی منطقه‌ای بعدیشه، همه اینا رو نایده بگیریم، یه دفعه فردا تصمیم میگیره این اتفاق بیفته، صبح بیدار میشه میره پارک همون شخصو میبینه. خب این نبوده، پس میشه پذیرفتش. مسئله بعدی، کاشته بعدی، تفاوت‌هایی که فیلمساز از شب اول، کلیت فیلم فکر کنم تو 4 روز اتفاق میفته. روز اول مهمونی اتفاق میفته، بعد میرسیم شب یه تماس تصویری با دخترش داره و بعد یه کات تو سیاهی داریم. این کات به سیاهی خیلی جذابه. میدونی بابت چی؟ بابت اینکه انگار مهین وارد فاز جدیدی از زندگیش میشه. خب و همه چیز متفاوت میشه. ما تو روز اول مهین رو توی تخت خوابش دیدیم، اما روز دوم دیگه تو تخت خوابش نیست، توی پذیرایی توی کاناپه خوابیده. روز اول تلفن رو جواب میده، روز دوم تلفن رو جواب نمیده. روز اول با دخترش تماس برقرار میکنه، اما روز دوم با دوستش شروع میکنه حرف زدن. اینا همه تفاوت هایی که مهین نسبت به روز اول تا روز دومش داشته و حالا تصمیم گرفته که وارد یک رابطه ای بشه، یک شخصی رو پیدا بکنه. اینا منطقیه که در واقع وجود داره. کوچولو بریم جلوتر و یک سکانس مورد نظر رو از نظر دوربینی با هم دیگه بررسی بکنیم. ببین دوربین فیلم عموما روی سپایه داره حس میشه، اما در سکانس گشت ارشاد اتفاق جذابی میفته. شروع این سکانس که به صورت سکانس پلان هم گرفته شده، ما مهین رو داریم میبینیم، خب که از عمق تصویر داره وارد میشه. تا اینجا کار میاد یه ایست میکنه. این ایسته انگار اینه که قراره وارد یک فاز جدیدی بشه، یک جای جدیدی بشه که نمیدونه چه خبره، چه اتفاقی براش میفته. پس بعد از ایست بلا فاصله که شروع میکنه به حرکت کردن، دوربین شروع میکنه در واقع به لرزش و روی دست بودنش حس میشه. یعنی یک التهابی به این فضای اضافه میکنه. فارغ از همه این مسائل که دوربین خیلی جذابه و من دوستش داشتم، منطقم داشت این دوربین روی هسته، این سکانس رو دوستش ندارم به دو تا دلیل. یک، پلیسش پلیس واقعی نبود. یعنی اون پلیسی که من دیدم راحت پا پس کشید، ولی پلیسی که هممون دیدیم در این مواقع نه تنها خود دختر رو میبره، خود پیرزن هم میتونه حتی ببره. میدونی یعنی این شکلی رفتار میکنه. مسئله بعد اینه که همین دختر جوان نماینده مناسبی برای نسل خودش نبود. مهین رو قهرمان میدونه، اوکی، اصلا فیلمساز و نویسنده قراره که مهین رو قهرمان بکنه، ما کاملا میپذیریم، اما نسل جدیدمون هم قهرمانه. ما هنوز 401 رو فراموش نکردیم. وقتی فراموش نکردیم، شما باید نماینده‌ای داشته باشی از اون نسل که قهرمانی نشون بده، قهرمان بودن خودش رو نشون بده، نباید انقدر سری پا پس بکشه. نورم قطع شد، پا پس کشید. خب نورم برگشت، منم برگشتم و چیزی که از حرفام میمونه راجع به سکانس گشت ارشاد اینه که این سکانس انگار یک تیکه ناجور بود به فیلم. درسته حرف سیاسیشو میزنه، خیلی هم اندازه و در واقع شمرده شده و حساب شده داره این حرفا رو میزنه، ولی نماینده‌ای که درست انتخاب نشده بود، خب باعث میشد ما پس زده بشیم. ولی مسئله بعدی پایان‌مندیه. تو پایان‌مندی هم یه حرکت دوربین خیلی خوب داریم، یه حرکت 180 درجه داریم که نشون از سردرگمی کاراکتر مهین داره و فضا و حس ملتهب
به اون سکانس به من مخاطب کاملا منتقل شد. مسئله بعدی در واقع تصمیم مهینه که فرامرز رو توی باغچه خاک میکنه. خیلی مورد بحث قرار واقع شده. یه سری‌ها منتقدشن، نقد منفی بهش میکنن، یه سری‌ها موافقشن. منم موافقشم. چرا؟ دوستش دارم، منطق داره، کاشت و برداشت داره. بریم با هم دیگه یکی یکی این کاشت رو بررسی کنیم. کاشت اول اینه که فرامرز میگه سالهای قبل شراب و خاک میکردیم توی باغچه که مامورا پیداش نکنن. خب مهینم این کارو میکنه که در واقع کسی پیداش نکنه. مسئله بعدی اینه که فرامرز این باغچه رو خیلی دوستش داشت، چون خاکش سم نخورده بود، پاک بود، و یه جایی هم برمیگرده میگه کاش که من همچین باغچه‌ای رو داشتم، که مهین در جوابش میگه این باغچه مال تو، و در آخر هم باغچه مال فرامرز شد. فرامرز تو این باغچه دفن شد. مسئله بعدی اینه که فرامرز از تنهایی مردن میترسید، ولی دیگه تنهایی نمرد، همونجا پیش کسی که دوستش داشت مرد. حالا فارغ از این کاشتایی که بهتون گفتم، دو تا کاشت دیگه هم در مورد خود قبر داریم، خب، که خیلی جذابه. اولی زمانی که توی رستوران پیرمردهای بازنشسته نشستن و در مورد گرونی قبر با هم دیگه حرف میزنن. یکم جلوتر تو سکانس ماشین بین مهین و فرامرز، فرامرز میگه من سالهای قبل رفتم جبهه و بابت جبهه رفتنم سیستم به من قبر مجانی، قبر رایگان پیشنهاد داده، ولی من نپذیرفتم. با تمام این اوصاف و همه این کاشتایی که بهتون گفتم، بازم موافق این هستین که آقا این اتفاق و این عملکرد مهین بعد از مرگ فرامرز بی‌منطق بوده؟ رسیدیم به اینجای ویدیو که در مورد آخرین مبحث، یعنی علت مرگ فرامرز، بخوام با هم دیگه حرف بزنیم. برای یه سری ها در واقع یک ابهامی درست شد که اصلا چی شد که فرامرز مرد. میخوام شما رو ارجاع بدم به این پلان اینسرت از قرص تو جیب فرامرز. این قرص چیه؟ سیدنافیلده. سیدنافیل یک قرصیه، در واقع یک راه حلیه برای برطرف کردن مشکل نوز در آقایان، که مصرف این قرصه خب یه سری عوارض هم داره دیگه. حالا فرامرز هم سنش بالا بود، هم مشروب زیادی خورده بود، و عوارضی که میتونه اتفاق بیفته تپش بالا و حمله قلبیه، که فرامرز ما با توجه به همه این اوصاف در نهایت از بین میره. اینم گفتم بهتون بگم، شاید برای یه سریاتون در واقع ابهام عجیب و غریبی درست کرده باشه. دمتون گرم، مرسی که این ویدیو رو تا اینجا کار دیدین. بعد از مدت ها تصمیم گرفتم که یک فیلم ایرانی رو توی ماهگردی بررسی نکنم و بیام کامل، خیلی تر و تمیز، تا جایی که بلدم راجبش حرف بزنم. که محبوب من رو دوستش دارم، فیلم خوبیه، فکر میکنم نمره‌ای که میتونم بهش بدم 8 از 10، و امیدوارم که از این جنس فیلم‌ها بیشتر ببینیم. خیلی مخلصیم، خدا نگهدار.